مرتضی سرمدی. آره درد داره موقعی که میدونی هنوزم دوستم داری و اما نباید به روی خودت بیاری. موقعی که میخوای اونی باشی که من میخوام اما نمیشی. موقعی که یاد کارام میافتی و یه لبخند میاد گوشه لب تو ازش ها گریه میکنی. موقعی که هستم قدرمو نمیدونی اما وقتی میرم تاریخ تولدم یا پلاک ماشینم میشه پسورد گوشیت یا پسورد زندگیت. آره درد داره موقعی که دلت یه چیزی میگه و عقلت یه چیز دیگه. موقعی که میدونی کلی خاطرخواه دارم اما دلم پیش یه بی‌معرفتی مثل تو گیره. موقعی که نمیدونی کجام و چطور میگذرونم. آره بد درد داره. بدتر این که ناراحتی دلت یه عالمه گریه میخواد اما میبینی نیستم که بغلت کنم و بگم آروم باش قربونت برم گریه نکن. یا وقتی که بهت زنگ نمیزنم اما با شنیدن صدای زنگ گوشیت نفست بند میاد. وقتی به هم نیاز داری ولی نیستم بد درد داره. آره درد داره. وقتی یهو احساس میکنی اسمتو صدا کردم اما متوجه میشی فقط خیال بوده. یا وقتی داری تو خیابون راه میری میبینی همه دست عشقشونو گرفتن و اما تو میدونم گفتن این حرفا برا تو که میشنوی خیلی سنگینه اما بد درد داره. اگه نگم که تو نبودت اصلا ناراحت نیستم. راستی امروزم گذشت بدون تو یه درد دیگه و دردای دیگه هم اضافه شد. اما میدونی برات چی آرزو کردم؟ این که همیشه خوش باشی و منو اصلا یادت نیاد. اما اگه هنوزم دوستم داری یه چیز رو ازم یادگاری ببر برای خودت، به دردت میخوره. این که اگه کسی اومد تو زندگیت اونی باشی که اون میخواد، نه به خاطر این که قدرتشو بهت نشون بده بلکه بدونی براش مقدسی که حتی دوست نداره کسی بهت نگاه کنه. راستی حالا تو بگو نبودنم تو زندگیت درد داره؟ من که عاشقتم. مواظب خودت باش.